آفرین ماشاءالله. امنت بزن. بله بله دوستان تو تاکسی دویا بیخی خوبه بیز تاک ده بلایشی. آرام آرام بزن پخته پختش باید آرام بزن ها. جای دوستا خالی سید بستان امروز تو تاک میزه دوستا. اینه همراه یوسف تماسی یک دوست از داوود هم ده منطقه تایلومه. تو دیگه چی رسیده کو؟ بال چکو پختش شوش نه دیگه. اما تو ده بخی اصل لی اصل کوشش که در تایلوم نهید زیاد دیگه که اینجا دیگه تو نمانده. بله دوستان عزیز تو ده بله کدام رو میزید این دفعه بیزن خورزه پس کش کن. کل دادشت موت. بله دوستان عزیز یعنی تو از مشو سامو جایش مخاله بسیار شیرین و خوشمزه ای دوستا. بله بیننده های عزیز یعنی شیرین توت است یعنی سفید توت واقعا خیلی شیرین ای توت قسمت میبینید بسیار شیرین و پر انرژی است ای توت. ما سفید توت میگیم با شیرین توت هم میگیم. نمی‌دونم شما دوستان چی میگید ولی بسیار شیرین و پر انرژی است. ببینید فصل توت تازه خوب رسیده دیگه. توتای سیام رسیده ولی یه زیاد رسیده یه خوب رسیده. بله بیننده های عزیز بیننده های نازنین جایش مخوله واقعا بینید توت سفید توت که برای شما تصویر کشیدم. ببینید بله دوستان عزیز یه بود از توت سفید توت. بله بیننده های عزیز یه هم از دریای جاغوری است. دریا رودخانه جاغوری که از مرکز جاغوری از طرف مالستان میره طرف جاغوری. جاغوری میره طرف حلات و زابل و قندهار افغانستان که از اینجا میگذره. بله دوستان عزیز ببینید اینه یک توت دیگه دوستان. میخوام با تصویر خوب مایه یا نمایه. این یک توت بسیار کلان کلانه در حدود 10 سانتی تو دوستان. مایه رو پایین متوجه یعنی حدود 10 سانتی حدودا 10 سانتی است تو دوستان. اما هر دانه از دستان مایه است. ببینید این هر دانه رمی تو دستان طول داره. خیلی درازه باز بلند دستان حدود دستان مایه تو بسیار کم پیدا میشه. حیوان بازی همه جا پیدا نمیشه. برای دنباله تایلوم هسته ای لیخی کلان بخیر بله بیننده های عزیز یعنی توت خیلی بلنده واقعا قشنگه. نمی‌دونم شما این توت رو دیدید یا نه. واقعا بخشه از زیبایه. بله بیننده های عزیز
دوستان گرامی ببینید تود را. یعنی اندازه کلان کلانه یک تود خیلی بلنده و در عین حال خیلی هم شیرین است. بله این تود بسیار کم پیدا میشه، کم یافت میشه، چون این پیوند از جدیدن آمده منطقه ما. بله بیننده های عزیز، یعنی توده یعنی چقدر کلانه. بیننده های عزیز و گرامی، سلام و درود. ماندنه باشید. سلامتی همه شما را از خداوند خواهانم. انشالله که جور صحتمند باشید. دوستا جای شما خالی. آمدیم در منطقه تیلوم، منطقه جاغوریه، منطقه به نام تیلوم که یک جای بسیار قشنگ، زیبا و خوشبختانه. و امروز ما اینجا کمدیم تودم خوب رسیده دیگه، تازه تود رسیده. تود تک زدیم، پیش دوستا آمدیم تود تک زدیم. اینجا تودا ببینید، این تودای درخت های توده و خواستم که یک ویدیو از اینش ثبت کنم تا شما و بیننده ها و دوستا هم ببینه. این درخت ها رو که میبینید درخت های توده، تود یک میوه بسیار شیرینه، میوه خوشمزه. از روزی که میرسه در حدود 2 ماه 2.5 ماه اینا میوه میده. باز ما امروز آمدیم از این تود تک زدیم دوستا. چند نفر رفیق دارم ما. دوستا با ما باشه. سلام علیکم استاد آزاد. سلام. سلام علیکم آقای ایدری. حال احوال شما خوب برادر؟ تشکر. شما خوبید؟ صحت شما خوبه؟ سلامت جان تو جوره؟ تشکر. توش دوری خوبی؟ زنده باشید. تو اولین توده در نظرم نه؟ والله نمی این سال دیگه می اولین توده که نمینج دیگه نصیب ما و شما شده. خب این نول قصه کو برای دوستا. از تو تعریف کو و از طبیعت و از زیبایی این منطقه تعریف کو. ایدری صاحب، تیلوم خو به لحاظ تود و به لحاظ انگور و به لحاظ خیلی چیزای سرسبزی و به لحاظ سرسبزی دریا و رودخانه بین جاغوری نمونه. بله. خصوصا در وقتی تود. بله. در وقتی تود روزانه به 50 الی 100 موتر اینجی رفت آمد نه و همه مردم جاغوری این جمعیه از تیلوم یک دید و بازدید داره و تشکر نوم از مردم تیلوم که به این قسمت بسیار مهمان نوازه و واقعا از اینا باید تشکری شد. سلامت باشه. همچنان واقعا خیلی حوصله میخواد نه؟ هر روز 100 موتر 80 موتر 50 موتر به این ساحه میه. ایدری صاحب 100 موتر هم بیشتر میه روزای جمعه و این مردم میزبان از اینا هست و با پیشانی باز از اینا مهمان نوازی نه. بله. و امیدواریم کسایی که در از این ساحه میه از طبیعت لذت مبره در قسمت مراعات کنه، گشت و گذار در کشتزار مردم. بله. جلوگیری کنه، هم نزاکتی بین منطقه را در نظر بگیره. امی که درخت ها، امی دهاقینی که اینجا کشتزار داره، درخت داره، میوه‌جات داره، اونایی که واقعا استفاده و درست استفاده کنه مراعات کنه، چون اینجا محل سکونت مردم نه. تشکر. تحقیق. بله دوستان عزیز، یه ویدیویی بود برنامه امروز ما در منطقه تیلوم جاغوری. یه مستود بود که خدمت شما ویدیو رو گرفتم. انشالله که لذت برده باشید. نظریات و پیشنهاد خود در گزینه کامنت با ما شریک سازید دوستا. موفق و سربلند باشید. خدا حافظ و نگهدار همه شما.